سلام آقا سلام. سه خسته نبوی. خوبی؟ سلامتی. قربونت. سلامت باشی قربان شما. چه خبر؟ اومدم اینو چیکو. و دیدی چیکو داری سعی میندازی داخل اتساره. طوری نیست این باید حساس. درست. شنا رو بزن بالا واسه همه شنا باید بره بالا. آره درست. یه کم کم هر روز امروز یه ساعت دو ساعت. کمردشت دارم نمیتونن یه سر بنازم بالا. روز یه ساعت دو ساعت ازش کار کنم بداشیم بالا تا همش برم بالا بعد سیمان روشه بچش. دیگه آقا سلامتی قربان شما. امروز کار کردین؟ چه خبر؟ سلامتی قربونت. رفتم سر وقت لوله چه گاز هست. خب آتشی ساختم. درست. یه بنده خدا هم باید صحبت کنیم. یه دونه چک بهش دادم 35 میلیون شده جور گازا. گفت تو 3 تا یا 4 تا قسط بهم بده. درست. من بنده خدا با اون ساخت داره امروز آوردیم خالی کرد. آوردشون آوردیم داخله. آقا سال میگم بالا بره چیزی بیا نبتره اینجوری. منطقه حقیقت یه خود میدونی چجوری برق قوی نیستی که بخواد بالا بر بیاد. درست. باید برق قوی باشه. من همین برق تقریبا از خونه آقا شامل برق آوردیم. خب یه شاخه برق آوردیم برق ضعیف یه دونه سیم کوچیک. نمیدونم ولتاژ برق اون نمیخوره. ولتاژ این پایین‌تره. آقا سال کار جیره نمیمد؟ آره. آره گیری اومد اون ایزگامی هست. ایستگامیه؟ آره از ذریعه نداره گفتن هر وقت بیکار شدم خب نمیدونم کارش انجام میده. یه به خاطر همون کار که رفتمه و پهلو آقا مسعود خب گفت ساختمونش تقریبا ساختمون بزرگی. این ساختمون بزرگ باید گاوداری داره. گفت میخوام ازگام کنم ولی عجله ندارم هر وقت تونستی هی بیا انجام بده. یه واسه همین گفتن لوله رو بیار. هر وقت بیکار شدن هی برم پهلو مسعود ازگامش انجام بدم و هزینه لوله ها چیزا رو بده. درست. اون دیوارا هم که دوش تموم شده درسته؟ دیواری همون اون یه تا که همون کرد. اصلا نفست بند من یه خورده خسته بخور. یالا کسی دیگه این لگازا رو باید درسته؟ گازا رو بردیم بنده خدا دیگه خودش همون جای کار دوشکاری شد. خب به خاطر برق ضعیف بود. یه چند دستمزدش رفت بالا ولی به خاطر برق نداشتیم گفتم اونجا دیوارم دیگه تموم کردیم. معلومه. اصلا من میخواستم یه چیزی بهت بگم. اصلا اون حرفی که پریروز بود بهت زدم که رفتی پیش نازنین خانم میخواست دیواره بیا بالا. آره واصلا تو یکم زود اعصابت خورد میشه پسابانی میشی بگو خب ولی من نمیخوام بینندگان عزیز از چشم بد تو رو ببینن چون واقعا الان منم مقصر دونستن. گفت
گفتن تو چرا به آقا سالار این جریان رو گفتی تا این عصبانی شد زین آقا رضوان رو بهش گفتی این جور چیزا. دیگه شرمنده دیگه منم از کوره در رفتم دیگه. البته از همه ضعف فشار رومه. دست این ور ساختمون بنده الان رضا به کنار. خیلی هم هنوز باور نمی‌کنن اصلا کاری بهش ندارم که بخوام باور کنه یا نکنه. دیگه برام مهم نیست حرفای مردم. آقا سالار ما دیروز تو چه رفتی حسین دوباره نازنین اومد سر وقت. نازنین خانم خب من به خاطر همین حرف چیزا بود اول ازش دستش ناراحت بودم خواستم نرم دیدم دوباره پسر خودم فرستاد دنباله رفتم اونجا گفت یه مقدار پول یه بنده خدا کمکش کرده خب بده اسلام یه اسلام گفتم حالا چه جوری من که حداقل بیگناهی بخوام اینجوری ثابت کنم کار من نیست قاچاقت انداختم زندان و نقشه من نیسته درست. خودم رفتم دنبال اسلام آوردم شد یه چیزایی که بلد بودم رو کاغذ نوشتم و امضا کردن و مول کردن انشالله امروز آمد ببینی آزاد میشه یه نمیدونم نازنین کسی داره بره سر وقتش آزادش کنه نداره قرار بود امروز با اسلام برم سر وقتش خب آزاد شد حالا آقا سالار بعضی از بینندگانم واقعا پیام به من دادن گفتن آقا حسین تو چرا به آقا سالار این حرف زدی تا رفت نازنین خانم اینجور دعوا کرد دوباره معادل اینجور شد واقعا. حالا من آقا سالار من به تو اعتماد دارم که تو همچون کار دیگه از این کارا دست کشیدی واقعا. حسین نه خب مقصر تو نیستی مقصر منم که از کوره در رفتم تو بالاخره زوری بگم خوب شه باید بگی بچه هم باید بگی که چیزا رو باید بگی حتی آره آقا سالار من وظیفه خودت انجام دادی ولی من زود از کوره در رفتم البته نگفته نمونه یه مقدار پول داده و گفتی دیوار او رو چه گفت یه در بذار من قبلا نظر در گذاشتن داشتم من که باید بذارم آره ولی دوباره امشب هم پیش کردم گفتن در بخوام او رو بذارم هم جلو بچه تا بچه خودم گرفته میشه هم آقا شنامت میان ناراحت میشه شناش هم چیلی بره حالا او رو من چی ببندم این ولی که خودت دیگه داره نگاه میکنی کلا سنگ و این ولی نمیتونم ببندم درست. این ولی همین نزدیک بذارم پنجامل میشه بکنم آره تا ساعت نمیشه که کامل بخوای دور تا دوشه بخوای بچینم درست. اون سنجار نمیشه آقا سالار هر بچه زور گوسفند اینا این طرف آقا سالار هر زور باشه مثلا بخوای این طرفا بگی اون طرفا بگی چی کسی نیاد میان آخرش میاد از روی دیوار. جوری بود آره که مسیر گوسفندای مردم نمیشد اما مردم نمیشد میبسته ولی اینجوری از باغ تا پاد به اینجا اینا خود میدونی چجوری وضعیتش آره کلا نمیشه. ان شاء الله کم کم استیم چیز میزنم اگر کسی آسیب نرسه البته داره گوسفنداتون مسیر گوسفندای طرف پاد بیام آقا سالار سند رو چیکار کردین پیدا کردین؟ سند چی دست مادره همون دیروزم ولی انشالله که ما خودش میاد ببینیم مادرت چیکارش میکنه یعنی امروز چند وقت داره شیطون در میاره اصلا میتونم به نازم زنده خب چند تا آتو ازش دارم ولی به خاطر چرا من این کار نمیکنم همون نازنین هم خودش میتونه بده از زنده آقا سالار این نازنین خانم به خاطر آچه یالا سلام دست شوی سلام فاطمه خانم خوبی؟ سلامت باشی قربان. سلام یوسف خسته نبود. سلامت باشین قربان. چه خبر؟ سلامتی شد. سلامت باشین. شما خوبین؟ قربان شما سلامتی شد. دستش رو خودی دستش قبل روزش چیدی؟ فاطمه خانم بله سلام. من بیشتر از بینندگان پیام دادم بگه خب گفتن چرا با اون رولا اسمش بود چه جناب سروان بود لباس شخصی بود آره لباس شخصی پوشیده درست گفت با اون تماس بگیرید میخواد مادر بزرگ میخواد برای به سر بچه نازنین خانم بره اون دیگه
مشکل نازنین با خودش زنگ میزنه. آقا سالا درست مشکل نازنین خودشه. اتفاق هم پیش نیومده که ما بخوایم بنده خدا در جریان بذاریم جا. تنها کاری که میتونم بکنم حداقل خبرش کنم که من اتفاق واسه بچه‌ها افتاد. اگه خدای نکرده بچه‌ها الاسشون کنم. مثل کاری که من اصلا کردم. درست. اما برام گزارشات بدم گفتم من چند وقت رو دیدی اصلا خدا رو شکر آره، بچه‌ها آره. سالم میان. درست. کسی هم اذیتشون نکرده. بخاطر که از قبل خبر دادم گفتم هر چیزی اتفاق واسه پیش اومد در جریان باشه. من نات میتونم به قارولا زنگ بزنم بیاد اینجا یه صورت جلسه کنه جریان رو بهش بگم جونش رو بچه‌ش در خطره بود اینا رو بهش بگم. آقا سالا نمیتونی کاری که نکرده دستگیرش کنی. ولی مادر آچرامات گفتم میتونم بنداز میزنم ولی به خاطر آچرامات وای میسم تا خودش بیاد تشریف درست کن. آقا چرا آمد؟ آقا سالا من واقعا به شما حق میدم چون بعد آره. مشکلی چیزی برای نازنین چرا آمد خانم چرا آمد نه چیزی میگه ولی الان هم مادرشه اگر درست. من به نازم زندان این هم میاد یخ بهش بد میکنه. درست. تو بس آشات هم الان به چنامان شاید خبر داده باشه که کل نقشه ها زیر سر سالاره الان هم شاید زنگ زده باشه یا با آقا چنامان صحبت کرده باشه اما چیه سر من خالی بخواد. آقا سالا اگه میشه هم یه زنگ به همون مرده بزن چی در جریان باشه قارولا باش من امروز زنگش میدم ببینم میرسه بیاد نمیرسه بیاد. دست شما در نکنه. آفرین امروز به خود رسیدیه. آتا خانم دختر رفتم مدرسه نه؟ بله دخترم با یونس رفتم مدرسه. درست. تلاش کرده؟ دیگه کار نکست. نکاره فقط یه هفته بخاطر آزارال تئوری نه من دسته من دست سفت ببینه انت قویه. اون دیروز آزار چیزا رو برده دستش درک ایسه چیزی نکردی. آقا سالا به نظر من دستش پوشی موقع کار خیلی بهتره چون آسیب دستاتون نزنه. اینا دیگه سفت شدن اصلا. درست. نه دستش بذارین کم نرمتر میشن. از احتیاط خوبه دستش بود. آره. یه روز یه جفت میخواد هی دستش بپوشید. نه از این از این دستش بود. فاطمه دخترها در هفته روز تعطیلن نه؟ بله هفته روز تعطیل. درست. از دستی مدرسه منم چلاپ کردم. آقا سالا یوسف دخترها بعد ظهر میرن یه شیب صبح میرن یه شیب صبح یونس میره هفته به هفته تغییراته. آقا سالا اصلا نمعلومه چی شده یه دفعه با یونس اینجاست یه دفعه یوسف اینجاست یه دفعه بچه اینجاست. بله خب فاطمه خانم زحمتشو میکشه واقعا دستش گرم میکنه خیلی ممنون. صبح بیدار میشه بعدشون میکنه مدرسه و تکالیف مدرسه و اینا باشن اما اینجوری واقعا خودم دست موندم بده. این مدرسه یا کامل صبح بدن یا بعد از ظهر بدن. بخاطرش مدرسه کنه مدرسه دایی هم واسه مدرسه هم تخریب کردن واسه درست. آره اون مدرسه تغییر کرده. مجبورم دشیب داره بعضی موقع صبح میرم بعضی موقع ظهر. واسه این بینندگان کلا یه خورده حواسشون پر شده. آره گفت ما خودمون هم کنجکاو شدیم ما خودمون هم موندیم توش. گفت بچه‌ها هر روز داخل خونه هستن نمیرن مدرسه که. نه بچه‌ها الان یوسف اینجا یونس با دخترها رفتن مدرسه. درست. بعضی موقع یه دفعه میری دخترها بعضا نیستن صبح هستن با یوسف میرن مدرسه. یونس که دیدی بعض الان نیست. یه چیز درست که واسه یوسف تمام بودن. این مقدار دیشم میزنم. بعد از گوشتم نمیپیدن تا من شنا بزنم ولی بعد سال صدای داخل میاد یا گربه یک چیزه. چی اومدی لوله رو برداری؟ نه اومدم لوله ندارم. مادر بزرگ؟ نه صدای زاشو اینی نوردی کوری پیلیوری چینی نیوری اینی نیوری مساله بیاد داخل زنیم چی؟ کوری پیلیوری بسال اداره دستم چی تو دسته ببین چی تو دست اینمش میگرده چی تو دست چی تو دست دست برد هیچ
هیچی من دستم میذارم از این انگار سر هیچی دستم اعصاب ندارم خدا رو بجه خودم هیچی تو دستم نیسته خب چی میخواد الان اینجا من تو خود به خود بری شکی به خود شکی حسین تو به خود بله، شک قاسم. داری الان اومدی کجا الان کجایی الان ما کجایی الان پشت خونه اومدم از این طرف پشت خب خونه پشت اومدم. خونه قایمکی یعنی اومدی داخل خب منم دیدم صدای ماشی اومد خب ماشین صدای ماشین مسئله اصلا صدای انفجار من به تو ربطی داره منم چه داخل این خونه داری پس اندازی کنی چه کول ای پیلی سنن ما تفش شدی سنن ما برام سنن ما پروتی داری مادر بزرگ این 4 دفعه میاد واسه سند ما سند چی نداریم اینجا شرمنده دست ما شکاندی دست دست کندی. شکست دست شکست من یعنی خدا تو فقط هم به خاطر آقا چرامت تو الان ننداختم از زندان حالا آقا چرامت نه تشکیل روشن کنی الان مشکل چی با لولی آچ اومدی لولی رو ما برداری اینه همه اینه پولی برنه اینه پول دانه تلشون پیل دیوت زا اینو پیل دیوت زا اینه کول یوری هی پیل کول یوری تخ نوری اینا رو بنده خدا اسمش آقا مسعود رفتن کمک اضافه ساختمونش بود با چند تا سیمان بهم داد تشریف این درست تموم شدیم یعنی اینا رو هم قسطی گرفتم با خدا چش دادم تو 3 قسط بهش بدم کلا 35 تومن شده همینا قرار برم سر کار قسطی بهش بدم مشکل تا الان چی اومد اینجا مشکلی من یه نستنن ما بردی داری در جایی فروختی هی اساس یاری یواش یواش یک کاری کنی یواش یواش دوری هی سی خود ساخت و سازی کنی آقا سنده ببینم باش. نشده سی تو آسا واسط باشه دست ما شکندی فقط آره یعنی حقیقی سنگ پرتونی شرط میزنم داخل دیوار یعنی همینجا خاکت میکنم سنگ بنداز من اعصاب ندارم همینجا یاد رفتی اینگار دوباره میزنم جلی دارو با خدا دوباره میزنم دیدیش کار خوبی کار خودم بود. دیدیش؟ آره کار دیدیش خودم بود. نامد آره. کار خوبی دیدیش مادر دیدیش بزرگ کار این کار خوبی؟ نکن مادر ولش کن دیدیش کار مادر خوبی زری حسین، مدسه مادر برو آقا بعد سنگ بده من ولش آره، کن کار نکن دوباره بزنم جلی دارو دیدی حسین جان خودت تماسا یه بار من زیر آویزون چه خواستم بمیرم چه تو چیسته تناف همه چی من دست با من این چه دیدیش تو سرسابه همه کار آقا سالا ثابت. گذشته تو میدونم تنها کاری که من پشیمون نیستم اینه چون اینو خواستم من اعدامش کنم نکردم آخرش پشیمون نیستی؟ نه اونه که گفتی نه پشیمونی؟ امیر سر رسید جون تن نزاد داد کاش که امیر سر نمیرسید الان هم وایسا جایی نمیخواد دیدی که چه؟ ببینم اساسا لوله ها چیزی کم کش نشده زنم شد تو جیبا احتمالی نیست از تو هیچ احتمالی من. از تو نیست بدبخت رفتی سند من فروختی حسین جلو هیچی در وایسا باش سند جلو در من وایسا فروختی این یه کاری بدبخت کرده اینجا سند من فروختی آقا سالا دنبال موادم بگرد این نه قیافش به مواد نمیخوره حسین این از مواد بدش میاد آقا سالا اسلام گولش میزنه یه خدا اینه کنم نمی دوربینش مواد چنه مواد چه جوری جنسیه مواد کنی حسین تو جوونی این خزن بجری چرا تهمتی زنی مواد مادر بزرگ از همه کار از دست شما و اسلام برمیاد اسلام اهلا شاید از اسلام و آقا سالار بدیا میچه اساسا پیرزن چیز من زیاد کم کس نشده مچه الان دوزکی اومدی واسه چی موز فقط صدای ماشینش نفتن آقا سالار محض دعوا و زر نومد و سره و عنوان زر نومد تو دست نگیری پیتی دی خدا پرس این دست از این گردن بکنه حسین فشار شوردی چیو چوبی سکو مده پیرزنم حیف که مادر قاچر آمدی حیفی چی برام خدا و یعنی همینجا چالت میشه به خاطری چی دوش دارم فقط به خاطر مادر چرامتی اینقدر رو اعصاب من رفتی به خدا همینجا چال میکردم سیمان هم چشیدم رو تمام همه رو خلاص میکردم وقتم رو میخوابی همینجا هم میخوابم آرامش هم دارم خیلی هم آرومم و خدا یعنی نداره کاری نکن قبل داخل همون اتاق درست تا کن همین قبلم جیکی چشم تا همین خیلی هم کل روستا آروم میشه نه 20 یه بار قصه در رفتی کاری نکن حجری و حسین همین حسین هر چیزی میخواد بشه کاری نکن دوباره همینجا آویزونه آقا سالا ول کن من صاحب ندارم الان مشکل چیه؟ مگر نیومدم اسلام نیاوردم من نیاوردم رضایت ازش نگیره من نازنین خانم نخواست پوچه بده امروز هم آقا چرامت آزاد بشه یا پیل چرامت ثابتی که منم ته چیو دینه پول چرامت رو
به من ربطی نداره. پوری پیلوت چطور من نشنفم نونسته بوم بزرگی خونه یا مادر کرامتان این پیل به چه داری داخل رو بیره خدا چه پنجره اومده یعنی بزید نازنین خانم خودش بهت نگو پول از نه. کجا آمده؟ از مهدی همه چی قایمه نونش قایمه مرغش قایمه پولش قایمه حرفش قایمه مثل تو که الان جلو میگرید و مادر میرسی آقا سالار این همه کارش برمیاد به پلیس خبر بدی. حسین من کاری مکنم که ندید میجره تو مادر بیایی برس صدامون فاطمه خانم نشنید. بیایی فاطمه خانم بیایی میگه مادر برو اونور مادر برو. بیایی بیا بیا آقا میبرسی سالار اصاب نداره. مثل چیزان که بیا میبرسی احتمالی نیست از اولی برگه چی دسته؟ این برگه نشماره یخام برن شماره برن دنبال سنه بدش میگم سنت یخام برن دنبال سنه رو من سنه رو کولنه سنه متی نوردی برگه خام بجردم و دین سنه رو سنه ما چی برده حسین از چه تا حالا دعا نویس شده برجه سند حسین بیا جلو نه از چه تا حالا دعا شده برجه سند مادر آقا سالار مادر من خودم خبره این کارم من خودم از این کارا کردمه این دعا یعنی چی؟ اینه نوشتین دانو گبرته اونه چی اینه نگذار چه سنری خرن سنری برای مادر قایم چم دروغ بگو حال لب گوره فردا میری جهنم با پیر مرگ بیا پیر جوون نیکنه یه سه بار که میگو یعنی تو جوونی ما پیر نه کار پیری ندارم یعنی یه پای لب گوره حداقل مثل آدم زندگی کن زنده و مرد این زنده مثل این دارم من کار ندارم مثل من کار به داشتم ندارم بیا اینم بذار جیبه دنبال سنده آره اسمش سنده آره ها این چی کلن دعایه نه دعا گم دعا خدا هرچه بردشه دعا کنی دیرم تا برام هرچه باشه دعا کنم بذار آقا سالار واقعا حرفای میزنی که اصلا به سند ربطی نداره. اصلا یه وقتی جوری افتاده همه چیز میخواد بپرونه مادر الان نه مادر تو مادر نه دوریانه پدر دوریانه مادر اصلا تو از غیر دنیا اومدی از این دنیا مادر نزایده پدرانه میگم پولی نه کول آوردی آره خیلی قشنگ دارم به خاطر آقا کرامت آقا سنتم اینجا یک ورجنه دوربین قلب بود حساب چه میرسیدم من اصابم دیگه قد خورده مادر دارم توضیح میدم اینا آجورا رو آقا مسعود با 10 تا سیمان 400 تا دونه آجر رفتن واسش کار کردن دارم ایزیگاه میکنن بنده خدا اضافه ساختمونش بود نگاه آجر هم کنش بیشترش شکسته یعنی آجر یکم نیست آجر 2 3 آوردم بنده خدا بهم داد من دیوار رو آشپزخونه چیز درست کنم این از آجرا یعنی پولی داشونه یه قراره برم پریش کار کنم تپی لولیه لوله ها رو هم رفتم یه بعد وقتی از اون ولی بعد روز زدم یه چه گرفتن دادم لوله 4 قسط بهشون بده تو مشکل لوله و آجر اینا نیسته تو یه کار دیگه کردیه میخوای الان دنبال اینا بگردی نه خب چه کار لوله ها داشت نگو میخواستی لوله بدوزی نه خیلی مهم چیه چی خیه از اینجا سالم کنی چک بری بالا خونو من آقا چرا امروز آزاد نمیشه انشالله انشالله چه آزاد میشه انشالله امروز میاد هم تجلیب تو روشن میشه هم تجلیب من روشن میشه آقا سالار کاری با پام برده چرا مرد بیاد تو فسوتی کنی خد نازنین هم دسته بون فسوتی کنی یا خاری و این پام برد یا هم همی رو داخل همی نه یا سنگی زنین سرام یا سنگ زنام سرام فقط بنو فسوتی کنی مادر بزرگ مگه تو پیش امیر بودی واقعا خیلی مادر خوبی بودی واقعا من از شما خیلی الان اومدی اینجا چرا اینجور شدی. اصلا چقدر ساده ای تو پایلون خوشکو بیه من پایلون دردی کنه آقا سالار تا زنگ بزنیم به امیر بیاد زد به هیله گیری زد بگیری نه آقا حسین آقا حسین سکو آقا حسین امیر به پیرم- خاطر کرامت امیر- دیوونه بیرو خدا شاهد سی کرامت دیوونه بیرو اینا من دارم تومتی زنن دست بینه چی یعنی چردنی روبا که گفتم باید شرم کنین جلوی نه اینه شرط بندی چردنه باید دست بینه چی چردنه این خیلی منه از هونه به هونه خود ساخت و ساز خون بیرون کنیم آیا خدا خود این ساخته نه مال منه دست رنز من نیست حسین بله آقا این یکی مشکل این که میگه 3 تا خونه به نام منه خب تا که من میدونم مشکل دومیش اینه از امیر خسته شده پهلو امیر که بوده امیر بنده خدا وسعش همون اندازه ساختمون بوده خود ساختمون چقدر دیدیم مال امیر آره یه کلبه کوچی زمین جوری بود ولی حداقل مادر اخلاقش بهتر بود
اومده الان خونه آقا چنامت دیده بنده خدای همه جدوری کرده، سفید کرده، درست کرده، دیگه خودش گم کرده. درست. مشکلش اینه. سیت یا خونه ده اینه نکرد من یا معزل نه صاف سیفت کنه مادر به نام خودش خواست خونه خودش درست کرده. خونمه معزلمه من برم پیش امیر همسایش گاز قطی کنه گاز بازی کنه میخوام فردا نماز بخونم میخوام بخوابم از سرمایه که زلوچی بود اسلام من آتیش ناز چرا من رفت یعنی تو مشکلیت گاز بود اونجا. ولی من او رو وضعیت خوی نه اگر من همین اتاق درست کنم بهت بدم دیگه مشکلیت حل میشه. گازم میارم داخل. آره راست میگی؟ نه پول من بسو بدم پول که بگیرم بدم. پول از چی بگیرم؟ از پسر مادر هر دفعه یه بهونه میاری. خب الان نمیدونه آرزو تو چیه؟ ساختمون جدید دیده، قشنگ دیده، جدوری دیده، دیگه خودش گم کرد میخواد خودش بندازه. الان پاشو برید یه حسی در سر میاد. حرف آخره بعد بگم می ایش نفهم از این مدتی چومری ایه زندگونی کنی وقتها هر چی که بد کردی گذشت الان بیرون به کار خوبی کردی غیر کار دلی که هر بری کنی استراش کنی من هم دستم و دامنه بیا بره صدای و خونه و نامنه خطم زحمت انباری نکشیدی یا صدای ما بسون برم یه جایی یا هم رن داخل همون انباری که من چی کنم بچه هم هواشونه دارم هر کاری داشته بود همین پیرزنیم هواتونه دارم که من کم کن از من چرا کمک میکنی؟ یکی دزکی پشت خونه من دامت به خدا این پول کور اومد داخل خونه من از دزکی پشت خونه اومده پول از کجا اومده اونور؟ مادر این از سالار بپرس بگو خب ولی من جوابشو میدم. این آزورا رو من اومدم اینجا تا آقا معصوی بنده خدا واقعا دستش در نکنه. ده 200 تا سیمان با پولی که پروین نازنین خانم میگه. اون پول اومده تو دست نازنین. آیا من بیخبرم من هم مادر ای خونه من بزرگتر ای خونه ای خام بونم فردا ای پول از چه دریچه اومده داخل مزدین مادر من دیگه خسته شدم میخوام کار کنم الان هم کار دارم الان انباری که قبلا خودم درست کردم یه من گذشت کردم با قاطنامه رفت الان بهم میگه انباری بهم بده 3 دنج خونه هم بهت بدم. خب من الان چیزی دستم نیست که بخوام به اونا رو بهت بدم. آقا چنامه من بشین باش به آروم صحبت که همون انباری درست کنیم برو داخل انباری. یه سنی از گذشته همون داخل انباری هم زیاده. پریسی که برای سائنه برای اسلام برداری بیاری من خونه چرام پریسی بیاری رضا اتش بسونی اسلام من برداشتم آوردم پسرت آزاد کنه. خودم هم آزاد کن. مادر امروز همه چی مشخص میشه. لا برو. امروز آقا چرامت اومد برش داد بیا اینجا من خودم خدامت به خدا همه ما این چیه اومد تو چشم بنا بین از پایین این هیچی نیست این چشا خیلی هم خوب میبینه هم بد میبینه. خب مخ ایران باشه مخ ایران یا خدا برو. چه خرجم کردی؟ هیچ من خرج کنم من ندارم. خدا شکر دیونه صلات زنی چه؟ باشه اما بابات دیونه آقاتی میده صلات فوش میده خدا اینجا دیگه دیونه شده دارم این نصف زیر زمینه این منتظر بود من اعتراف کنم که بار قبلی خودم خواستم ادامهش کنم کاش اون موقع یعنی پشیمون نیستم ادامهش میکردم تا نامزدمون بودم پشیمون نمیشدم درست حداقل میدونستم یه بچه‌ام راحته اصلا من شهید دارم این من بایدم با قارورا بذاره امروز داد اینجا این باسه دعا و خودش میدونه که من رو حساب دعا و امثال از اینا آدمای بهتر سراغ دارم شاید دارم سند چیزی سند هم مثلا این خدا پهلو من نیست چیزی دیگه قایم کرده اینجا سلام من میدونم واقعا سند پیش تو نیسته این همه خاک زیر رو کنم کجا بگردم سند قایم کرده مواد نه مواد چی نمیدم فکر نکنم این با مواد جور نیست مواد هم چیز نمیتونه بده اسلام اینا مواد نمیدن دستی نه این چیز قایم کرده اینجا
امروز میدونست آقا کرامت میخواد آزاد بشه، مثلا فکر کنم نقشه ریخته یه جوری آقا کرامت بندازه به جون من. آره بعد اینا حتما. بهونه. من چی نمیتونم سن ساختمون صدونش بزنم به اسمو. اینا همش بهونه. آقا ساره زنگ. من برم گوشیمو بیارم میزنم آقا رولا بزنم. آره حتما زنگ بزن. حداقل در جریان باشه امروز زوری شده. من میترسم این آقا کرامت بیاره با من بدش کنه. این فهمیدش من به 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 سالار گل قربون فرمادا سلامتی. حالا بخش زحمت دایی من زنگ زدیم. نه سالار ای مزام کی بود؟ نه مرامی چه خبر دیگه. سلامتی قربون. بگو مشکل چیه؟ مشکل اینه آقا سه میشه فیلم نشونش بدیم؟ فیلمو؟ نه. آره. یا یه از دوربین قد کن. پرنده و همه چیز نه اوردم بالا. بگو که آرام خوبی هستی، ما رو درواسی با خوب نیستی. تمام همه کارا و اینجا آوردم تا از همه کارا بیتر خطی باندش خطی. با حلال اون مشکوکی؟ بله آقا سالار. بیا درست او چی بوده؟ اسلام بوده؟ چی اسلام. بوده؟ و هم خیلی پرونده داشته ولی پرونده تو از همشون بیشتر. بودم آقا رو پرونده ما. یعنی آقا سالار بخیر این کنی موتک کلام رفت داخل هم ببین بعد گفته بودم بخیر مواد مخدر بفروشی یا کاری کنی داخل زندان داخل. من واسه همین الان زنگ زدم تو آقا سالار آره من واسه همین الان زنگ زدم بیا. ببین خودت آرام خوب جلوه نه. نه اصلا من خوب نمیخوام خودمون جلوه بدم خب ولی من میخوام ما محض قانونی این روان او خانم دالی که اومده داخل این مزاحمت رو بیره دستگیرش کنم بگه خب ولی اگر بخیر سالا حتی پا خطا کنیم ما دونم تو باشه مشکلی نه من به خاطر همین زنگ زدم که بیاید آسان بیا نشونت بده من بیا خانم مشکوکم چیزی وقت اینجا قایم کرده باشه اگه من وقت کاری انجام داشته باشه وقت آقا سینا امروز بهم گفت بگیم کسی نمیتونه داخل کسی خونه کسی وقتی خودش نخواد بگه خب باید مواظب باشه من کسی مشکلم نیاد داخل همینه اتاقه من مشکلم همینه من خود میدونم الان میرم مشکلشو به این حلی کنم گفتی اومده داخلی؟ آره من نمیدونم چیکار کردی برات تابیده این با اسلام و یکی هم به اسم شوکت اینا کلن دستشو توی کاسه میترسم چیزی یا قایم کرده باشه فردا پس فردا این تو باز میشه نه پاگله من الان اومدم بگم این اومده داخل ساختمون تو داری من اینوری میگردی ببین آقا سالا نگاه کن من دوست ندارم که بندازم داخل زیدون دوست ندارم این کلن شهر رو به خاطر یه نفر تو محتاط کنی و مواد مخدر بهشون بدی یعنی اگه حتی یک گرم مواد مخدر تجارتم بالای 1 سال واسه میگه چشم ما در خدمت اگه چیزی پیدا کردی اصلا همه اصلا من هر چیزی لازم دیدی من میام با منم مشکلم همینه گفتم این وقت اینا چیزی بیان قایم کنن من ساختمون نوسازه یعنی داخل زیدون آدم موبیلی من الان نزدیک آقا حسین دیگه میدونی کل از وقتم سر وقت فاطمه خانم و همین ساختمونه آره آقا رولا بعد خواست موقع میدونم میرم سر سر کار خوبه؟ بعضی موقع میرم سر کار یا ازگام اینجا نیستم الان 5 دقیقه نبودم این از راه پشتی اومده اینجا خدا الان میدونه کجایه؟ چیزی قایم کرده من کجایه؟ خودم تاویدم میبرم الان همین پیرازه کجای پیرزن الان همسایه‌مون من الان بتابونیم پیشش. حقیقت روم نمیشه که بخوام ببرم زندان الان یا چیکار کنم فقط من تو در جریان باشی این اومده اینجا اگر فردای پس فردا هر چیزی دنبال من در آوردنه میخوام حداقل تو شاهد باشی باشه ما کسی منم توی روستا قبول نداره باشه شاهد هستم ولی اگر بخوای خودت خلافی انجام بدی اون وقت اگر من خلافی هر چیزی از من انجام دادم ثابت شد کار منه باشه ما در خدمت هست فرمانده صابرم و یه مشکل دیگه هم هست این یه نازنین خانم ما داریم زن آقا کرامتی اینا هم تهدید کردن امروز حسین بود داشت بهم میگفت نمیدونم گفته قراره نازنین خانم هر موقع حامله الان بچه‌ش به دنیا بیاره میخواد بچه‌ش هم بدوزن گفتن اینا در جریان باشی که حداقل از قبل آگاه نه باشی کسی نمیتونه بچه بدوزه مگه ولی کی میخواد کسی بچه بدوزه بفرما باشه هم آگاه هستم دست در نگیرم فقط تو آرام باش اونا پای من باش آوردی؟ حالا همین ماده سلام خوبی؟ حالا خوبه؟ سلامتی؟ سلامت سلامت
میگم خانم بدون اجازه چرا رفتی داخل ساختمون آقا سالار؟ آیا ستابت هم داره پیشی ما یا آقا تومت میزنه. نه این فیلم معلوم بود که اومدی داخل. نه میگی من داخل کنم. حالا آقا هیچی آقا من ولش نمیگم. کن تام دروغ بگو حسین الان فیلم نشون آقا رولا داده معلومه که دزدکی ولی خواست استفاده برده داخل بگو خب فیلم باشه. نشون داد. باشه. اومدی چرا اومدی داخل؟ من می‌خواستی چیکار کنی؟ من هم شک بدونم رفت سند من گم چرمه دنبال سند هم میگردم. با قانون هسته؟ اگر تو میگم، سنه سنه گم کردی هم. دیگه این چی کاره اینجا درسته، چرا به قانون قانون هسته. مراجعه نکنی ولی اگر قانون است میگم یه شاهدی که سند من داشت فقط یه تنگی من سند برداشتم راندم دادگاه این آقا شاهد بی کسی نونست دم دادگاه که من رفتم خودش بی آدماش بی سند تیم ببین قاپنی خانم این داستانه رو وقتی باید گفتیه که قبل از اینکه به رفتی داخلی ساختمون ولی الان به خاطر رفتی داخلی ساختمون آقا سالا باید مجازات رو بود و بدون اجازه نباید داخل داشت و چه مدرک مدرکی که چه الان ثابت فیلم داشتی کردی؟ فیلمه چه ثابت فیلمه. کردی؟ حالا فیلم مشخصه فیلم نشون آقا رولا داده باشد من رفتم داخلی ساختمون برگشتم خب بدون اجازه چرا رفتی؟ این خیلی در پنج دقیقه نداشت خب نداشته هیچی باشه توش اصلا تو نداره. یک خونه خالی وقتی اجازه به نداد چرا رفتی داخل؟ خونه خالی همه وحشی کن داخل شد نه چی دلیل گفته نکردی. یعنی ما هر طرف تو دوست داشتم من داخل هر چت نه. من هم که شخص خودم بگو خب سروانم دوست اجازه ندارم وقتی مدرک نداشته بودم زنم سلوان بخ نبته همین چی من او طرف تهرانی که من بخوام گم. دانا الان اینو در پنجره چی بشنی خب نباشه. هیچ هم ثابت آره نچه من الان ببین، داخلی خانم. خواستم داخل صادر شد چیز قایم کردی خانم، من ببین. الان اعتراف کن چه دوش اعتراف نکنم چه مدرکه من گرفت الان چیزی داخل گذاشتی نه چیزی نه نگذاشتی هیچ سرم و هیچ نمیشه آره. بگذارم یه ببین، تهمت این این بزنه. نگاه نکن قد نصف زیر زمینه یعنی اعتمادی بهش نیست ها چیز قایم کرده ها ببین آقا سالار من گشتم چیزی نبود داخلش بگو خب چیزی قایم نکرده الان هم اینطور حکمش برای دارم و ببرمه به خاطر که اومده داخل ساختمونه ولی او جریان پسر دزدی و اینو تا حالا به دنیا نیومده یا اصلا حرفی اسمش فقط باید به دنیا بیا و عمل بکنی که او دستورات ما به سر میاد بگیرم الان هم احترام برم داخل زندون اخیر رضایتش بدید یا مخم یعنی نه فقط به جناب خاطر سلام که صبر کن معذرتی خواهم بگو قربون تمس پسرم میمونی در از پسر من خدمتم عزیزه ممنون دست در نکنه دم همه دهن نبرو بندید دم دهن مردم نبرو بندید بگو یه آقا داره تومت و میزنه چه مدرکی داری و چه مدرکی میخوام خانم فیلم آره، معلومه. الان فیلم فیلم معلومه معلومه که تومت من رفتی میزنه. داخل این دیگه مطمئنه جو قرد دا بندا یا دالوی بیدم درون سکان دست روی آقا نمیشورم بگو خب یا آقا هم وقتی یک این مرتکب با مواد چیزی مخم هم دستگیرش کنم یادار میبرم ومگو الان زنان نگفتم. پسه سرت باشه. همیر قایم تکنه نه بفرما. دست در نکن مدرک و من بیا تا من باید بیام جناب نه، سربار خانم. ممنون الان بفرما اجازه نام که دست بگیرم بگو خب دست ولی در- اگر به خیلی کوتاه کنیم نروی و حرف ما گوش نکنیم مجبورم که دست بفرما تم پسر منی عزیز دل قربون آقا، محبته دیگه. اما هیچ آره دمت گرم دست در نکن خواهش کنم فقط به این زودی آزاد شم نکنی باشه استفاده خیلی بفرما بفرما استفاده از عروس میخوایی از نازنین ها بفرما بفرما باشه خانم بفرما این داری یرگرد ما باشه اصول هست صحبت یرگرد آقا رو داد تعدیل میکنه الان بفرما خانم باشه بفرما دونم چه بلی از غرب بیار ول کن خانم حرف من نزن دونم بفرما دونم چه بیار بفرما یعنی چه الان آقا برو تو استفاده داری آقا رو بزنم سب ستا بچه داری پیش ما ستا تومت میزنی میه پیرزنی یعنی میخوای الان حرف در بیاری یعنی من با نازنینم ها؟ ها من خیلی پرد کنی پاس رو استفاده بودی ها ببین آره اگر به خاطر که کرامت یا ورود همیشه ساختمون چند روز میتونی زندگی کنی بفرما ما میتونم هر وقت سند آقا آزاد بشه بفرما باش سب کنه ها فقط تو بپاس رو استفاده نبری حرف مردم تو باید کار ها استفاده ما چرا حرف بی ربطی زنی تو دست بدن چه حرف بی ربطی زنی مکنون بفرما بالا یه بفرما پیرزنی هم. بفرما بدش برا آقا دست بفرما برگردن یعنی هر اگه بخواه آزاد وقت کنی ببین هر وقت روزاداری میتونه دونم چه آزاد فرق کنه کنه؟ هر وقت نه میتونی ساعته دونم چه باشه چرا میشه یه کار کنی سب باش دیگه واسه من این دفعه به خاطر آقا چرامت آقا شرمنده دست در میکنم یه بار با آقا چرامت ما همسایه مرقتش هر رفاقتی داریم این یعنی این عجوزه یعنی مادرشه به من قول بچه همون که خودش به چی آقا چرامت داره خیانت نکنه به خاطر آقا چرامت این سری داره گذشت میکنه ازش
ولی دیگه نمیدم بیاد داخل ساختمون. میتونه بنداز به زندان. سن پا بردم بدبختی بیچاره. شاید چیزی قایم کرد، شاید مواد قایم کرد، شاید مدرسه قایم این کرد، همش مال خود. شاید زاد زمینی کرده باشه. این هم. من از قبل من خودم این سابقه کارا رو دارم. میدونم که اینا از این کارا هم میکنه. من خودم سابقه دارم. بعد آقا سالار الان به من اجازه بده اینو بعدا میبرم رضایتتو میگیره بعدا میتونه آزادش کنی. جناب سروان چه الان هم مدرکی نه. هم داری من با تیایا اونم بازم حرفای تکراری میزنی خانم. میگم مدرک داخل گوشیه. انجام میگی چه مدرکی داری؟ تو به کوچه من بالا جربی نه اینا جور باید نیست. کوچه- کوچه ما نه، خیابونه ولی خیابونه. ساختمون مالی آقایه. ما همسایه بینی بفرما بفرما همسایه باشه بدون اجازه برو داخل. شرمنده این سری ولش که گذشتش کن. ما خواستم تذکری باشه که بدونی قانون هست تو منطقه. سی شاه حس سی می‌نویسه آره این دفعه من شرمنده قانون این دفعه من سی گذشت. ببین خانم هم برو قانونیش کارت انجام بده. کار که خودم یا قانون دستگیری کنم بعدم اصلا همین الان یه آقا رولامه اول بار من تک کرد، اول بار خونه رو تک کرد، اول بار خودم یه بار تک. دیگه هم دست در نکنه معذرت خواهم جناب سروان ممنونتم آقا خانم بفرما خانم اجازه نداری بفرما. ببین آقا یعنی بعد موقع بعد موقع فکر داخل می‌کنم اشتباه کردم الان. اونم به خاطر حاجرامه من همسایه‌شم. اینم حداقل گفتم فردا ناظری ما شب تنها نباش. سه تا هم بچه او بردارم. خب باشه یه سند ما الان اصلا گیر نمیاد واسه نمی‌دن. حاجرامت. باید 5 سند بیاریم واسه اینم مکافات. باشه مشکل نداره الان که رضا دارید دیگه نمیبرید. آقا سالار خود خانواده ما هم وقتم این نیست که آقا شرمنده ایم دست در یا نکنه. بخوام بعدم بایم شروع بگوی آقا نه ببرش گذشته کنو. نه خیلی اینو گفتم به خاطر حاجرامه این سری الان نه فکران اینم باشه گذشته هم خوب کاری کرد گذشت خیلی خوبه بگو خب ولی خودت هم اصلاح باشه چشم ما در خدمت ما تا زاک میتونیم حداقل مواظب باش کن در نظر داره من نظافت لازمه داخل زندان ما در خدمتیم. خدا همیشه از یه چای چیز دست میخوریم. در نکنه دست شما در نکنه. افتادیم تو زحمت. شرمنده بود. اشکال نداره قربونت. ببین آقا سالار نگوی داخل این اومدی با این پیرزن و مراسل مشید مانیدی و اینا که آدم خوبی خودت زنده بدی حتما خودت اصلاح کن باشه چشم